فقط برای یه شب؟ یعنی چی آخه؟ نه نمیذارم بری. باید یه هفته پیش من بمونی عزیزم. آخه مادر جون باید برگردم، دانشگاه دارم، امتحانم شروع شدن. داداش قیصر گفت یه شب داره میاد، گفتم منم باهاشون بیام. این چه کاریه پسرت کرده؟ حداقل خبر میداد که این داره میاد. مادر جان این خودش نذاشته. چرا؟ فکر کردم شما نمیذاری، واسه همین. واه، برای چی نباید بذارم دخترم بیاد به خونه خودش؟ مادر جان آخه فعلا خونه نامزدشه. مردم چی میگن اون وقت؟ مردم برن به جهنم. این عروس این خونه نیست، دخترمونه. مگه نه؟ ماشاءالله. یه لحظه وایسین یه عکس بگیرم. ربیه چقدر عکس میگیری؟ این همه راه اومده گشنه و تشنه، برو یه چیزی درست کن بیار. نه شما وایسین، با دستای خودم یه چیزی درست میکنم و میارم. نه شما زحمت نکشید، من گشتم نیست. چیزی که من برات بپزم انقدر رنگ و بو داره که گشنت میشه. اگه یه بار بخوری دیگه همش مثل بابات بهم دستور میدی. پاشو بریم زبیده، پاشو بریم آشپزخونه. بریم مادر جان. آرد داریم؟ بله داریم. بیا عکس‌ها رو نشونت بدم. خیلی خوشگل افتادی. این دختر برای چی اومده؟ یعنی چی؟ اومده شما رو ببینه، خونه رو ببینه. ببین قیصر راستشو بهم بگو. دارم راستشو میگم. پس برای چی اومده؟ رفته بودم عمو شفی رو ببینم. دیگه گیر داد. گفت منم باهاتون میام. میخوام فامیل رو ببینم، خونه رو ببینم چه خبره. منم گفتم نه، عمو هم گفت نه، زنمو هم گفت نه. ولی مگه حرف گوش میده؟ اومد نشست تو ماشین. آهان پس بگو به جون پسرم. مامان این چه حرفیه؟ برای یه موضوع بی خود قسم بخورم؟ اگه حرفمو باور نمی‌کنین از خودش بپرسین برای چی اومده. قیصر صورت غمگینش، لبخند مصنوعیش یه چیز دیگه میگه. چی میگه؟ منم همینو میپرسم دیگه. آره به زور آوردمش اینجا. از این به بعدم همینجا زندگی میکنه. این ویدیو رو لایک کنید، کانالمون رو سابسکرایب کنید تا از سریال های جدیدمون هم آگاه باشید.